Do you think there's anything that we don't know about each other? What a question at 6 o'clock in the morning. Secrets. Mysteries we still hold for each other. We're one big mystery. That's the only reason we're together. No, come on, answer me. It's been ages since you gave me one of your vests. Will you be serious? Is there something I don't know about you that I should do? The other ones have lost your scent. All right, then I'll wear one the next time. At the conference? No, Kamikaze. Sooner than that. Just whistle for me. I'll join you wherever you want. I'm sorry we can't be together as much as we'd like. We've talked about this. It's enough that you're there. Nothing else matters. I'll wait for you. Always. You're going to miss your flight. You never answered my question. You can talk. You're a galaxy full of unknown stars. That's why I'll never tire of observing you. To discover every last one of them. Well, good luck. Thanks. See you soon, my love. Yes, please. Soon, babe. Jeremy Irons, اولگا کوریلنکو در مکاتبه. وبسایت دیبا موویز تقدیم می کند. صبح بخیر پروفسور. صبح بخیر. یکی از ستاره ها رو کشف کردی؟ باورم نمیشه. از کجا میدونستی راجع به ستاره حرف میزنی؟ مهارت بدل کار عزیزم. مهارت یک پیرمرد.
حالت خوبه ایمی؟ آره یکم پام درد گرفت. موقع افتادن خودتو صفر کردی، یکم زیادی به راست خم شدی. موقع فرود اومدن باید انعطاف پذیر باشی و تعادلتو حفظ کنی. خب همه چی مرتبه؟ آره مشکلی نیست. الو دارم با این جهان صحبت میکنم یا جهان آخره؟ تشخیصش سخته. خب مایل هستی بدونی؟ چطور پیش رفت؟ زنده و سالمی؟ شاید ناراحت بشی ولی من هنوز زنده و سالم. خب بچه ها صحنه سقوط انفجار رو دوباره میگیریم. انگار زود قضاوت کردی. قراره از اول منفجر بشی. تو امروز چقدر بدجنس شدی. ولی مطمئن باش چه من منفجر بشم چه منفجر نشم حالا باید با هم سر کنیم. تا ابد سر کنم کافیه؟ راستش مطمئن نیستم ولی میتونیم مذاکره کنیم. صحنه آماده است. برو عزیزم سعی کن زیاد نمیری. باشه تلاشمو میکنم. بکس. چه سوالی ازت پرسید؟ در مورد شکلگیری کهکشانه. درست جواب دادی؟ آره جواب دادم، سوال آسونی بود. شکلگیری کهکشان ها رو از یکی دیگه پرسید. Fucked up. Was my strong point. نگران نباش همشو بلدی. ذهنم خالیه چیزی یادم نیست. تو بودی چی ازم میپرسیدی؟ دورترین دنباله‌دار زنده یا انتگرال گیری از گردش عددی. کاش اینطوری بود. امی رایان بیا تو. صبح بخیر. وقتی وارد این اتاق میشه نباید گوشی موبایل رو بگیری دستتو پیامک بفرستی. ببخشید استاد حواسم نبود. باشه بسه. در مورد دورترین دنباله‌دار زنده برام توضیح بده. دورترین دنباله‌دار زنده در فاصله 1.5 میلیارد کیلومتری تا خورشید جای میان مدار زحل. من که باورم نمیشه این فقط خوششانسی بوده باشه. فکر کنم یه هماهنگی جمعی ناخودآگاه بود. اون چیه رو صورتت؟ چی؟ داری ادای فیلم شجاعه رو در میاری؟ آره؟ نه من داشتم دیوارای اتاق رنگ می‌زدم. خب حالا دلیلش هرچی بوده چرا که همه چیز پیش رفته. الو؟ چی گفتی؟ گفتم امتحان بعدیت کیه؟ 27 مارس تکامل طیفی کهکشان ها. امتحان سختیه. باید کمتر بدلکاری کنی و بیشتر درس بخونی عزیزم. شبیه باباها شدم. آره؟ خیلی خوب اگه عنوان سخنرانیت برای کنفرانس بعدی رو بگی میبخشمت. آماج خورشیدی و سال کیهانی یا نظریه همه چیز. ستاره وگا و حرکت آماج. دقیقا. وگا هر سال تو فصل زمستان و در میانه ارزهای جغرافیایی شمالی زمین دیده میشه. ستاره از صورت فلکی. یکی از زیباترین ستاره ها که تو میانه زمستون دقایقی بعد از غروب خورشید و ساعتی قبل از سپیدیدن تو شرق آسمون دیده میشه. Yes, we could. گوش کن عزیزم متاسفانه من نمیتونم بیام اونجا. باید تو کالیفرنیا یه سخنرانی بکنم. نه پس کی ببینمت؟ 2 ماهی که ندیدمت. خیلی زود قول میدم. خیلی زود. تو بورگو ونتوسو؟ آره خیلی وقت نرفتیم اونجا. باید یه خبر خیلی ناراحت کننده بهت بدم. صبر کن. الو باشه تا 5 دقیقه دیگه میام. Excuse me, Daddy. What's the matter? I'm going to do my homework at Emily's. See you later. All right. And Nicholas? Yes, Daddy? Take it easy on the nice boy act, will you? You were saying something awful. Yes. کلیدمو گم کرد. نگران نباش. یکی دیگه از رو کلیدم برات میسازم. یه لحظه. مشکلی نیست برو. سلام. خانم ایمی رایان؟ بله خودمم. متشکرم. یه بسته ناشناس. یعنی
از طرف کیه؟ از طرف من که نیست. هرچند از وقتی تو رو میشناسم هر از چندگاهی از هویت جعلی استفاده کردم. شنیدم کلیدتو گم کردی، برات یکی دیگه Came فرستادم. up with some new ones. We love you and try not to lose them again. Your faithful doubles, Amy. هرچند اصلا آسون نبود. دوستت دارم، سعی کن دیگه گمش نکن. تو واقعا یه جادوگری. از کجا میدونستی؟ چون قبلا بهم گفته بودی که کلیدتو گم کردی. انگار فراموشی گرفتی. تو سن تو خیلی نادره. باشه، ولی چطوری پشتی دقیقاً وقتی در موردش حرف میزدیم رسیدی اینجا؟ خب احتمالاً هماهنگی جمعی یا یه جور تلپاتی ویژه. شایدم فقط یه خوش شانسی بوده. فکر کنم باید بریم. آره، ولی یه لحظه صبر کن، بذار نگات کنم. تو واقعا زیبایی. امروز درس خوندی؟ تو کجایی؟ تو یه قرار شام کسل کننده. تو چی؟ من تو سالن تئاترم، ولی خبری از غذا نیست. Laugh out loud. از نمایش خوشت نیومد؟ تو چی؟ همکارمون چقدر اجتماعیه. خیلی. اون روز نگران به نظر می اومدی. چیزی شده؟ منم مادرت، به هم زنگ بزن. کات! خاموشش کنید! عالی بود! ماه دیگه صحنه چاقو خوردن داریم. کار میکنی؟ آره حتما. از کاری که جونشو به خطر بندازه نمیگذره. خب بعدش که چشممو باز میکنم خیلی خوشحال میشم. Improved enormously. That's enough for today. Thank you. Take your iPhone to bed with you. Why not? Anything not to have to sleep with you. Hey, what's up with you? Hey, keep your nose out of my private life, okay? Cool it. Cool it. Hi, Kamikaze. Sorry not called, but I'm out of range. Talk soon. Cosmos of kisses. در این لحظه قادر به پاسخگویی نیستم. لطفاً پیغام بگذارید. سلام. حالت چطوره؟
بیا اینجا خانم اذیت نکن. بیا بریم زود باش پسر. میدونم ازم ناراحتی که غیبم زد، ولی این فقط یه تلاش ناموفق برای خارج شدن از حالت مادی بود. تا هم باید حالا با من سر کنی. به زودی با هم صحبت میکنیم. From me and the other 10 Eds. خیلی دوست دارم. جادوگر عزیز، انگار داری عقلتو از دست میدی. سلام ایمی. سلام. این واسه توه. ممنونم تامی. ممنون. خداحافظ. خداحافظ. 18 ژانویه 2009 یادت میاد؟ از طرف اد. ایمی عزیزم، امروز 6مین سالگردمونه. نکنه فکر کردی یادم رفته؟ آره قبول دارم. میدونم این چند وقت بیشتر اوقات ذهنم درگیر بوده، اما در واقع هرچه بیشتر به عالم خیال نزدیک میشم احساس میکنم به تو نزدیک دارم. بار اولی که دیدمت داشتم چه مبحثی رو درس میدادم؟ مفهوم بی نهایت در تاریخ اخترشناسی. تنها سمپوزیوم به درد بخوره زندگیم. لحظه‌ای که برای اولین بار نگاه کنجکاو تو رو دیدم خیلی خوب و واضح یادمه. And I knew then how a lost soul must feel when it recognizes the one into whose body it wishes to be reincarnated. بعد از اون ما با هم موندیم، حتی وقتی فاصله ها ما رو از هم دور کردن، و تا ابد همینطور خواهد بود. تمام این سالها برای من همیشه زیبا بوده. این 6 سال بهترین سالهای زندگی من بوده. برای منم همینطور. ازت ممنونم عزیزم. تو عشق و روح من هستی. بابت تمام چیزایی که بهم دادی ازت ممنونم. مراقب خودت باش. زود میبیرمت. خداحافظ. در این لحظه قادر به پاسخگویی نیستم. لطفاً پیغام بگذارید. پروفسور فیوروم عزیز، نمیدونم منو یادتون میاد یا نه. من ایمی رایان هستم، دانشجوی شما. خواستم خبر بدم که سخنرانی زیباتون رو دریافت کردم. بسیار ممنونم که یادتون بود. امیدوارم زود ببینمتون، چون من در مورد مفهوم بی‌نهایت و یافته‌های جدید و یک سری ابهامات چند تا سوال دارم که باید ازتون بپرسم. برای شما آرزوی موفقیت دارم. خدا نگهدار. صبح بخیر. خوش آمدید. از دیدنتون خوشحالم و ممنونم که ای کاش با اون کنفرانس نمیرفتی. کی قراره جای من حرف بزنه؟ حسودیم میشه. در کنفرانس سالانه اخترشناسی و کیهانشناسی. داری شوخی میکنی نه؟ کنفرانس شروع شده و من اینجا. واقعا حسودیت شده؟ میخوای برگردم خونه؟ مرکز فناوری‌های رایانه‌ای کوانتومی. ای کاش با اون کنفرانس نمیرفتی. کی قراره جای من حرف بزنه؟ حسودیم میشه. ای کاش با اون کنفرانس نمیرفتی. کی قراره جای من حرف بزنه؟ حسودیم میشه. I'm jealous. اگه هی میخوای همینی بگی که ترجیح میدم از اینجا اجازه بدیم که یادی از پروفسور اد فیوروم کنم که سالهای دراز با سمینارهای بیادماندنیشون باعث پیشرفت دانشگاه ما شدن. خب متاسفانه ایشون چند روز پیش از دنیا رفتن.
همین هفته پیش بود که از ادینبرو با من تماس گرفت و اگه بخوای متن سخنرانی رو برات میفرستم. به زودی همدیگه رو میبینیم. از همتون میخوام که بایستید و 1 دقیقه سکوت کنید به احترام یک همکار عزیز، یک انسان فوق‌العاده و یک دوست فراموش نشدنی، اد فیورون. ممنون. در این لحظه قادر به پاسخگویی نیستم. لطفاً پیغام بگذارید. خواهش میکنم ایده، لطفا گوشی رو بردار. باید فورا باهات حرف بزنم. دوباره زنگ میزنم. در این لحظه قادر به پاسخگویی نیستم. لطفاً پیغام بگذارید. I'm unavailable right now. Please leave a message. اگه بخوای متن سخنرانی رو برات میفرستم. به زودی همدیگه رو میبینیم. الو ایمی بالاخره جواب دادی؟ چند روزه دارم بهت زنگ میزنم. دیشب خوابتو دیدم. بهت زنگ میزنم. صبر کن ایمی، قطع نکن. خدمات ارزنده به عنوان استاد محقق به اعتقاد فیورون و اخترشناسان دیگر سخنرانی در سمینارهای سرتاسر جهان. پروفسور اد فیورون در تاریخ 15 ژانویه درگذشت. سر در نمیان 15 ژانویه. هیچدهم ژانویه 2009 یعنی چی؟ ایمی عزیزم، امروز 6 این سالگرد آشناییمونه. نکنه فکر کردی یادم رفته؟ میدونم این چند وقت بیشتر اوقات ذهنم خیلی درگیر بوده. ایمی عزیزم، ناگهان احساس کردم باید برات نامه بنویسم. درسته که هر روز با هم حرف میزنیم، ولی دوست دارم بدونم که تو نامه منو در دست میگیری و هر کاری که داشتی میکردی رو متوقف میکنی تا نامه منو بخونی. سلام. اولین پرواز به ادینبرو رو میخوام. دارم به این فکر میکنم که الان مشغول چه کاری هستی؟ کجایی؟ چطور باید تصورت کنم؟ داری به چی نگاه میکنی؟ احساس میکنم همون رد که دلم برای خودت تنگ شده، برای دنیای اطرافتم تنگ شده. مراقب خودت باش عزیزم. به زودی میبینمت. اد 20 ژانویه 2015 ادینبرو. در این لحظه قادر به پاسخگویی نیستم. لطفاً پیغام بگذارید.
شما بودین دنبال پروفسور فیورون میگشتین؟ من خیلی وقت خبری ازش ندارم. اینجا تدریس نمیکرد؟ تازگی یا نه؟ اوضاع سلامتیش خوب نبود. چرا دنبالش میگردی؟ ببخشید نمیتونم پیداش کنم. به گورستانهای شهر سر زدید؟ بله ولی چیزی ثبت نشده بود. مطمئنید که فوت کرده؟ یه لحظه بایستید. متاسفم. اینهاش ادوارد فیورون. قبری در کار نیست. روز 20 ژانویه جسدش سوزوندن. ممنونم. عزیزم، با شناختی که ازت دارم حتما تا الان دنبال من گشتن رو شروع کردی. اگه اینطوریه و من اشتباه نکردم لطفاً به دفتر گلین دورل برو، خیابان نیونیکتون، پلاک 342. همیشه تو فکرت هستم و فکرت منو تنها نمیذاره. دوستدار تو اد. لطفاً اینجا رو امضا کنید. پروفسور فیورون واقعا متاسفانه بله. ایشون کمی قبل از مرگشون یک امانتی به من سپردن که به همسرشون یعنی شما بدم. اگه کاری از دست من ساخته بود حتما بهم خبر بدین. سلام ایمی. این انگشتر متعلق به پدرم بوده. اون تو تمام امتحانات دانشگاهی این انگشتر دستش میکرد و همیشه قبول میشد. بعد از اون من ازش استفاده کردم.
مطمئنم به تو هم کمک میکنه. هر جا که باشی من تا ابد دوستت دارم. خانم اینو جا گذاشتید. خانم ایمیرایان؟ بله. باید سوارشید. سلام ایمی. میدونی من تازه دارم متوجه میشم که چرا وقتی این جهان رو ترک میکنی اولین چیزی که از دست میدی حق صحبت کردنه. چون اصلا نمیدونی از کجا باید شروع کنی. میدونم چی فکر میکنی. حتما برات سواله که چرا بهت نگفتم. چرا بهت نگفتم؟ خب به خاطر اینکه به نظر بیفایده می اومد. گفتنش تأثیر مثبتی نمیذاشت. این موضوع ربطی به رابطه ما نداشت. هیچ ارتباطی به من و تو نداشت. الانم میشه گفت این اتفاق اصلا نیفتاده. در ضمن نمیخواستم ناراحت شدن تو ببینم. حتما فکر میکنی الان راحتم چون ناراحتی تو نمیبینم. خب حق با توه. الان راحتم ولی میدونی که من همیشه آدم خوششانسی بودم. از طرف دیگه خیلی ناراحتم که نمیتونم پیامه تو رو دریافت کنم. In my own small way, I've been putting a lot of thought into this lately. So you'll see. حالا میبینی جادوگر پیرت به این سادگی تو رو ترک نمیکنه. But I don't want to become one of those ghosts. ولی نمیخوام یکی از اون روحایی بشم که یه جورایی همش باعث اذیت و آزار بازماندگانشون میشن. پس بهم قول بده هر وقت از این لجاجت من برای در کنارت بودن خسته شدی یه ایمیل به آدرس من بفرست و توش اسم خودتو 11 بار تکرار کن. فقط همین. Just that. اون موقع دست از سرت برمیدارم. What's going on? Is there a problem? Everything all right? Okay, we're done. Okay, me. Okay, you got it? Careful. I got it.
She moved. The cast isn't right. The face turned out very badly. Hey, sum it up. No. Everything's fine. Sorry. Sit down. It's terrible when now, I know. I felt I was suffocating. A day's work wasted. You have to redo the whole thing. She must stay completely still. She can't shed tears. If the body's okay, let's just do the head. No shortcuts, guys. The whole body. If you don't feel like it, I'll get someone else. It's all right. I'll do it again. کتابخونه تعطیل شد. Excuse me, but this arrived for you a few days ago. We were going to forward it to your home address, but since you're here... Thank you. Good evening. Forgive me, Kamikaze, I forgot. Big kiss, your Ed. اگه درست یادم باشه امروز امتحان تکامل طیفی کهکشان ها رو داری. خوب درس خوندی؟ امیدوارم که اینطور باشه. اگه من قرار بود ازت امتحان بگیرم در مورد نوسانات آماری روش تونری شنایدر رو ازت سوال میکردم، چون میدونم از این محبس خوشت میاد. به هر حال موفق باشی. بعداً با تماس میگیرم. دوستدار تو اد. نمرهات که همه عالین. پس چرا ناراحتی؟ ذهنت مشغول چی؟ هیچی. احتمالاً کم خوابیدم. ببخشید. میخوام کمکت کنم. هر موضوعی که دلت میخواد انتخاب کن. نوسانات آماری در جمعیت ستاره‌ای و روش تونری شنایدر. انتخاب خوبیه. ادامه بده. باورم نمیشه. Hello, Nicholas. Today's your 18th birthday. I couldn't miss it. Certainly not this one. I've no doubt you're turning into a fine young man. And if you've followed your instinct to ignore all the good advice I've given you over the years, then I have no worries for your future. But a father is a father. One can't help
doling. خانم رایان این برای شماست. متشکرم. لطفا اینجا رو امضا کنید. من به تو و هوشمندی تو ایمان دارم. فقط کافیه فوتش کنی خودش باز میشه. دوشنبه قفل رو عوض میکنم خانم. چشم، خیالتون راحت میشه. عزیزم، من تو رو خوب میشناسم و میدونم که امتحانتو خیلی خوب دادی. پس بدون هیچ تردیدی بهت تبریک میگم. در ضمن یه هدیه برات دارم. برای گرفتنش باید مثل همیشه روز 9 آوریل به بورگونوتوسو بری. تو پاکت برات یه کلید دیگه گذاشتم. زود باهات تماس میگیرم. اد. Big kiss. Talk soon. You're Ed. سلام خانم. سلام. بفرمایید. پروفسور کجا هستن؟ باز هم دیر کرده؟ بهم بگید کی برم دنبالشون. باشه اوتاویو. دفعه قبل خیلی خوشحال نبود. کلی آدم اومدن سراغش. کدوم آدمو؟ قبلا ندیده بودمشون. یه زن و یه مرد. بعدم یه مرد جوان دیگه با کلی تجهیزات. من تمام مدت تو اسکله موندم. منتظر شما بودم خانم. شاید برای همین پروفسور انقدر ناراحت بود. کسی اینجاست؟
خوش اومدی عزیزم. ممنونم که بازم مثل همیشه در روز تولدم کنارمی. تولدم مبارک. تولدم مبارک. تولد ادوارد عزیزه. تولدم مبارک. ولی امروز تو قرار کادو باز کنی. بالاخره میتونی اون لپتاپ قراضه رو کنار بذاری. تیپم چطوره ها؟ خوش تیپم مگه نه؟ آره خیلی خوش تیپم. میدونی حالا که فکر میکنم اینجا بودن هیچ فرقی با اونجا بودن نداره. فقط نمیتونم کنارت بشینم و رو در رو باهات حرف بزنم. آها. ولی خب حرف زدن در موردش فایده ای نداره. یادت باشه چی گفتم. اگر از دستم خسته شدی میدونی باید چی کار کنی. اسم خودت 11 بار. Amy, I was expecting you. You're open. Of course, it's April 9th. I was sure you would come. بیا تو. بیا تو. میزت آماده است. همسرت خیلی تاکید کرد که همه چی مثل قبل باشه. موسیقی، غذا، کیک. Thank you. همه ما واقعا متاسف شدیم. ولی خب برامون غیر منتظره نبود. چندین و چند ماه بود که ندیده بودیمش و ناگهان اومد و تمام فصل و موند. باید اینو به عنوان یکی از غیبت‌های طولانی ترش در نظر بگیریم. میدونی چی شد که فوت کرد؟ دفعه قبل حدوداً 2 هفته اینجا موند. یه پزشک باش بود. صحبتاشونو شنیدم. تومور مغزی، استروسیتوما. یه روز اد بهم گفت وقتی همیشه سرت بین ستاره ها باشه بالاخره یه روزی یکیشون وارد مغزت میشه. اینجا بود چیکار میکرد؟ مینوشت، دائم مینوشت. نامه، یادداشت، پیغام. تو کامپیوتر، موبایل، دوربین فیلم برداری، همش داشت پیغام ضبط میکرد و مرتب از چشماش گله داشت. غذا تو بخور، سرد میشه. همین تازگی ها یه جایی رو نزدیک دریاچه پیدا کردم که بازتاب کوه روی آب شبیه صورت توه وقتی میخندی. عجیبه که تازه الان متوجه شدم. دوستت دارم.
سلام ایمی. سلام آنجلو. روستا از قبلم سوت و کورتر شده. آره درسته. همسرت حتما خوشحاله که تو اینجایی. وقتی راجع به تو حرف میزد یه آدم دیگه بود، چشماش برق میزد. ولی روز آخری که دیدمش خیلی عجیب شده بود. رفت روی اون صخره سیاه نشست، به صخره تکیه داد و تمام روز به افق خیره شد تا خود شب. خیلی عجیب بود. حق با توی الان دارم به بازتاب کوه نگاه میکنم ولی Ed? اد؟ ایمی منم. ببخشید بیدارت کردم. نه خوابم نمی برد. محکمو گرفتی. پروفسور خیلی تاکید کرد که اگه ایمی بیشتر از 2 روز موند بدون اینکه خودتو ببینه اینو بذار روی میزش. از پسش بر نیومدم. متاسفم. اشکالی نداره. وقتی واسه نهار رفتی بیرون میام خونه رو مرتب میکنم. سلام بدلکار. خوشحالم که تو برگومنتسون موندی. روح من اونجاست. غیر از تو هیچ کس اونجا نبردم. I'm glad you stayed on in Borgoventoso. You know, my soul resides there. I've never brought anyone there except you. شاید امروز از اون روزاییه که حرکت نور روی آب باعث میشه حس کنی توی دنیای دیگه. یا از اون روزایی که رنگ‌ها خاکستری میشن و حس میکنی زیر سایه دنیا هستی. راستش نمیدونم، ولی میدونم که تو یه رازی را از من پنهان کرده بودی. نباید ناراحت شی که میخوام در موردش حرف بزنم. بالاخره دیر یا زود این کارو میکردم. اینطوری بهتره، چون اگه نخوای به نصیحت‌های من گوش بدی خب میتونی خاموشم کنی هر لحظه که بخوای. میتونی از شرم خلاص شی. میخوام در مورد پدر و مادرت صحبت کنم. همیشه حس کردم از حرف زدن راجع بهشون تفره میری، واسه همین اصرار نکردم، ولی فکر میکنم الان وقتشه. به خاطر خودت اینو میگم. اخیراً مادرت خیلی بهت زنگ میزنه و ظاهراً تو هم مثل همیشه جوابشو نمیدی. You never call her back. خب باید اعترافی بکنم. بعد از آخرین باری که همدیگر رو دیدیم من به دیدنش رفتم. دیبا مویز زن مهربونیه. نگران نباش، از دیدن من خیلی خوشحال شد. دوست داشت با هم به دیدنش میرفتیم
ولی به هر حال Trying to keep back. Perhaps that's why she confided in me so much about you. در مورد تو با هم حرف زد. در مورد اون تصادف و عذاب وجدان تو. چی داری میگی؟ تو فکر میکنی اون از تو متنفره و ترجیح میداد که تو به جای پدرت بمیری، مگه نه؟ ایمی، اون داره به خاطر بدبینی تو رنج میکشه. دلش برات تنگ شده. میدونم در این لحظه ازم متنفری، ولی باید اینو بگم. الان میفهمم چرا دوست داری خودتو توی فیلم ها اینقدر به خطر بندازی. بس کن. تو دوست داری خودتو ناپدید کنی، ولی به جاش این اطرافیانت هستن که ناپدید میشم. اعتراف میکنم که خودمم همینطوری هستم، ولی قول میدم دیگه این کارو نکنم. بس گوش کن چی میگم. بسه، تمومش کن. تمومش کن. یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نه، 10، 11. Release him! She's got to stay there for longer! Christ, how many times do you have to say this? How many takes are It was perfect, Amy. Just needs to hang there without moving for a bit longer. Understand? The glass broke. I was actually beginning to suffocate. Oh, come on, Amy. This is easy. We are behind schedule, for Christ's sake. Oh! You really want me to die? Hey, no argument, please. We gotta do it again, all right? Please get ready. Easy, Amy. Take it easy. Yeah, okay, easy. I'm through with this. You pissed me off. You know, go and hang yourself and fuck off, you bunch of shits. یک، دو، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نه،
جادوگر عزیزم، وقتی داشتی نامه ها رو می نوشتی و ویدیو ها رو ضبط می کردی، می دونستی که یه جوری به دستم می رسن و من می بینمشون. اما من الان می دونم که تو هرگز پیام های منو دریافت نمی کنی، ولی به هر حال تلاشمو می کنم. تا وقتی تو اینجا بودی کهکشان زندگی من تا حدودی منسجم مونده بود، ولی الان داره از هم میپاشه و من نمیتونم جلوشو بگیرم. اگه مکاتباتو قطع کردم برای این نبود که دیگه نیازی بهت ندارم، دقیقا برعکس، دارم از پشیمونی نابود میشم. من دیسکو صاف کردم، ولی سیستم پشتیبانیش کاملا از بین رفته. من از روش خاصی استفاده کردم و تونستم از اطلاعاتش رو نویسی کنم، ولی محتویاتش آسیب دیده و قابل بازگشت نیست. تمامش اینطوریه، حتی صداش. راه دیگه ای نیست؟ هیچ راهی نیست، متاسفم. باشه، ممنونم. دوربینو برام بیار، تمام اطلاعات اونجا باقی مونده. سلام، چه کمکی میتونم بکنم؟ سلام، در مورد بستایی که در چند ماه گذشته برام آوردید سوال دارم. میشه بگید کی بستا رو تحویل گرفتی؟ حتما میدونیم. خانم رایان درسته؟ بله. اینهاش. خب تمام بسته ها رو 10 ژانویه تحویل گرفتیم. از کجا میدونستین هر کدومو کی باید بهم بدین؟ فرستنده آقای ادفیوروم تاریخ ها رو مشخص کردن، ما طبق برنامه ایشون پیش میریم. چطور، مشکلی پیش اومده؟ نه همه چی مرتبه. وایسا، ما 3 تا بسته و 6 تا پاکت دیگه هم داریم، ولی هفته پیش ازمون خواستم به فرستنده برش گردونیم. کی اینو ازتون خواست؟ ادفیوروم. بیا زود باش. Come on, Butch. Come on. That's it. سلام مادر. ایمی چرا جوابمو نمیدی؟ من چه فکری باید بکنم؟ بازم خواب بد دیدی؟ آره، ولی واسه تو تعریف نمی کنم، چون جوابمو نمیدی بهم زنگ نمیزنی. یعنی الان داری نقشمون رو عوض میکنی؟ منظورت چیه؟ دلم برای حضورت تنگ شده. همیشه دوست داشتم چیزی که در موردم نمیدونی رو ازت مخفی کنم، چون اینطوری میتونستم هر موقع دلم میخواد اونا رو بهت بگم و میدونستم به حرفام گوش میدی، درکم میکنی و به هم کمک میکنی. همیشه این کارو میکردی. میدونم کارم مسخره است، چون تو نمیتونی صدامو بشنوی، ولی امروز میخوام حرفایی رو بهت بزنم که تا به حال به هیچ کس نگفتم. راستشو بخوای سوالت اصلا برام عجیب نیست. پس از چی خجالت میکشی؟ من ادو از وقتی مدرسه میرفت میشناختم. اون بسته ها رو به من داد تا در تاریخ های مشخصی که خودش تعیین کرده بود براشون بفرستم. شما فقط یه بسته به من دادین، پس چرا الان گفتین اون بسته ها؟ خب خانم رایان، احتمالا شما تازگی ها بسته های زیادی از طرف دریافت کردید، جدایی از ایمیل ها و بقیه پیام هایی که من اصلا نمیدونم در مورد چی بودن. باید بدونین که تمام اونا از همین جا فرستاده شدن
ولی تکرار میکنم که من از محتوای اون پاکت ها خبر ندارم. اد شخصیت خاصی داشت. من نمیخوام از حرفش سرپیچی کنم. برای همین نمیتونم چیز بیشتری بگم. خب میشه لااقل بگین تمام بستا رو فرستادین یا نه؟ من دستور گرفتم که دیگه نامه ها رو نفرستم. از طرف کی؟ از اد. در واقع از سیستمی که درست کرده بود تا وصیتش رو انجام بده، ولی ظاهرا همه چیز اونطور که باید پیش نرفته. پس هنوز بسته هایی رو که برای من گذاشته رو دارین؟ بله، ولی نمیتونم بهتون بدمشون مگر اینکه اد فیورم ازم بخواد. فکر میکنی ازت بخواد؟ باور کن اگه میدونستم بهت میگفتم. ولی بهت اطمینان خاطر میدم که در تمام زندگیم کسی رو ندیدم که اندازه اون عاشق باشه. یک دو سه چهار پنج شیش هفت هشت نو 10 11. آره سلام. کجایی؟ منتظر تو هم. آره هنوز 20 سالم نشده بود. من و پدرم داشتیم به دیدن پدر بزرگم میرفتیم. من رانندگی میکردم. پدرم گفت خیلی خوب دارم رانندگی میکنم. اون عاشق سرعت بود. منم همینطور. تو یه لحظه تو جاده صافی که قبلا هزاران بار ازش رد شده بودیم من کنترل ماشین رو از دست دادم. شاید جاده لغزنده بود. شایدم من داشتم زیادی گاز میدادم. از جاده خارج شدیم. ماشین تو سر و شیبی خاکریز کنار جاده چپ کرد. نمیدونم چطوری ولی تونستم در رو باز کنم و خودم رو بیرون پرت کنم. روی بوته‌های نرم افتادم و آسیبی ندیدم. ولی پدرم توی ماشین گیر کرده بود. نمیتونستم کاری بکنم. من نمیتونستم کاری بکنم. Hello? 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 Hello?
Yes. I know exactly who you are. And you know exactly who I am. So what do you think you're playing at? I'm sorry. It's just that... It's what? Hey, did I tell you that I went to that rock club? Did you like it? Yeah, it was really great. Could I have one of these here, please? Sure, which one? Miss Fearon? Yes. It's me. I'm Amy Ryan. Yes, of course. I've seen photos of you. And I recognized you outside my house in January. Oh. Hey, hi, how are you? Hey, hi, I'm good. Fine, thanks. Nice to meet you. Yes, January. I was very confused. Sure, I'm going. Thank you. I was waiting there. I was hoping to find it was all untrue. But I didn't want to bother you. What exactly were you looking for? Understanding? No, Consolation, then? What would you like? Green tea, please. Nothing for me. I don't think it was a good idea for us to meet. I admit I never thought the day would come when I could meet you face to face. Because I hated you from a distance. You're fully entitled to Miss Fearon. Please, no need for formality. We are the same age. 3 months difference. You're a bit older. It was only the existence of my brother which prevented Ed from abandoning us. Oh, if I were you, I wouldn't be so sure. Hmm? You want some groupies? My mother and me, yes, he loved us. But evidently it wasn't us who kept him balanced. Yeah, I figured that out. Well then, I expect you. Don't worry, You've nothing to say. Anything I say now would be completely useless. I can only swear that I've always respected what Ed wanted. I never forced him to tear his life apart. I was happy with fragments of his time. It wasn't easy. But I never hated any one of you. Good. Now you can just vanish and leave us in peace. My father is no more. Do you understand? Stop searching for him. And stop sending these absurd messages. Ed is dead. این انفجار ابرنو اختره. جرمش منبسط میشه و در نهایت از بین میره. پروفسور فیورون وقتی اینو کشف کرد خیلی خوشحال بود. میشه بهم بگین آخرین زمینه تحقیقاتیش چی بود؟ این تلسکوپ دیگه کاربردی نداره، ولی هر از گاهی پروفسور باش کار میکرد. با دقت نگاه کن. سحابی خرچنگ. دقیقاً. از سال 1054 تا امروز قابل رؤیته. این اواخر پروفسور خیلی سحابی خرچنگ رو تماشا میکرد.
چرا این صحابی رو؟ چون فکر میکرد شکلش با شکل تومور مغزی شکیه. Ed talked to me a lot about you in those final days. I can imagine how much that fed your hatred. A bit. I'm going to surprise you. As he went on with his stories, fragmented and mangled by his illness, my hostility towards you changed into envy. Envy? Yes. The more I heard him talk about you, the more I realized that no man would ever love me in the same way. Yes, the truth is, I do envy you. And I'd like to help you. But I don't know how. Why didn't Ed want to tell me anything about what was going to happen? Well, he tried to conceal it from us too, but he couldn't keep it up for long. We found out quite quickly. With you, distance helped him. I don't know, I think he wanted to protect you. He tried to predict every move in your life for 3 months so as to be at your side, to be there for you. He looked at it from every angle. He wanted to show himself immortal for you. He almost succeeded. And then it just ruined everything. I know. I wonder if he also devised a way to revive his communication network. I don't know. He did it all by himself. But I can give you this. Oh, that's his camcorder. Dr. Sobieski, who took care of my father until the end, he gave it to me. I haven't even switched it on. اصلا باورم نمیشه که بهم یه فرصت دوباره نمیدی تا بتونم باز از حرفای قشنگی که بهم میزنی لذت ببرم. باورم نمیشه با دستای خودم پاکشون کردم. ببخشید شما دکتر سوبیسکی هستی؟ آره ولی عجله دارم، میتونی از ماشین وقت بگیری. من ایمی رایان هستم. اینجا من هر روز میدیدمش ولی فقط آخر هفته ها برای درمانش به بورگونتاسو میرفتم. چرا اونجا موند؟ اونجا کسی نمیتونست مراقبش باشه. من خیلی سعی کردم منصرفش کنم ولی نشد. همش میگفت برای زندگی بعدین باید برنامه ریزی کنم. اون مرتب بهم میگفت که نمیخوام کسی مزاحمم بشه. در مورد من باهاتون صحبت نکرده بود؟ خیلی کم اشاراتی کرده بود ولی باور کنه ایمی اون یه عالمه نامه نوشت. میدونم که کلی ایمیل نوشت، ساعتها با دوربین ویدیو ضبط کرد، نرم افزار ایمیل رو تغییر داد فقط به خاطر تو. اون تا لحظه آخر از تمام اطرافیانش به عنوان مهره استفاده کرد. به هر کس چیزی داد که در روز مشخصی به یه نفر دیگه بفرسته و اونم به یکی دیگه بفرسته تا در نهایت به دست تو برسه. ولی هیچ کس نمیدونست تو نامه‌ها چی نوشته بود. حتی ایمیلام رمزگذاری شده بودن. نقشه دقیقی بود. وقتی من شبکه رو قطع کردم چه اتفاقی افتاد؟ همه از اد پیغامی دریافت کردن که ازشون خواهش میکرد تمام نامه‌ها رو برای وکیلش بفرستن، آقای دورل. شمام دریافت کردی؟ نه. راستش بخوای من تنها کسی بودم که قبول نکردم وارد بازیش بشم. ازم ناراحت شد ولی بهش اطمینان دادم که نمیتونه رو من حساب کنه. اون میدونست که من موافق همچین رفتاری نیستم. امیدوارم این به دوستتون لطمه نزده باشه. من یه پزشکم و به همه چیز دقت میکنم. وقتی مشکلی باشه حلش میکنم تا مطمئن بشم آدما رنج نمیکشن. دوست و غریبه برام فرقی نداره. اد دوست من بود ولی با این حال درخواستشو
قبول نکردم. باید با مرگش کنار می اومد و تو رو تنها میذاشت. کارش خیلی خودخواهانه بود. میفهمی که چی میگم ایمی؟ کار درستی کردی که این بازی رو تموم کردی. نقشه اد احمقانه بود. فقط به درد داستانهای علمی تخیلی درجه 2 میخورد. برای اون ایمیل چه اتفاقی میفته؟ احتمالا میرن کنار وصیت‌نامش و هیچ کس از وجودشون خبردار نمیشه. من باید اون پیغاما رو ببینم. لطفاً کمکم کنین آقای دورل رو راضی کنم. من خوب میشناسمش. اون امکان نداره کوتاه بیاد. فقط در صورت اونا رو بهت میده که اد اینو ازش درخواست کنه. یکی تمام اطلاعات دوربین رو پاک کرده. میدونم که تو میتونی با این دستگاه معجزه کنی. Help me. شاید یه راهی باشه، ولی باید دوربین رو بذاری اینجا و اجازه بدی از بقیه هم کمک بگیرم. منظورت کیه؟ سازمان امنیت. من یه دوست اونجا دارم ولی تو نمیتونی با هم بیای. و اگه چیزی پیدا کنیم ناچارن هممون میبینیمش. دقیقا دنبال چی هستی؟ باورم نمیشه تسلیم بد اخلاقی من شدی. واقعا باورم نمیشه. اصلا چرا به من اجازه دادی بعد از مرگت بتونم باهات به هم بزنم؟ اگه منو میشناسی باید بهم اجازه بدی نظرمو عوض کنم. باید حتما راهی گذاشتی که بتونم دوباره پیاماتو دریافت کنم. 11 times Ed, 11 times Amy, 11 times you and me, 11 times me and you, uppercase, lowercase. I've tried every combination. But it's no good. You can't leave me in a maze with no exit. That's how I'll go off the road, my love. متوجه شدی؟ انفجار رو جدا فیلم برداری میکنیم. امکان نداره این صحنه رو انجام بده. ولی کارگردان تو رو میخواد. 3 تا دوربین تو ماشین هست، تو تصویری تو صحنه‌های قبلی دیدنت. ادامه نده. فرصت فوق‌العاده یه کلی پول برام میگیره. مهم نیست. آخ اون چش شده. خدای من انگار دیگه نمیشناسمش. سعی کن راضیش کنی جیسون. انجامش نده. کسی مجبورت نکرده. ولی انقدر بد برخورد نکن. اون داره اصرار میکنه چون چیزی نمیدونه. ولی من درکت میکنم. تو از کجا میدونی ذهنخوانی یاد گرفتی؟ از ویدیوی ضبط شده تو کارت حافظه اثراتی مونده. ولی بدون خود کارت نمیشه بازیابیشون کرد. حافظه داخلیش کاملا خالیه. متاسفم. ممنون که تلاش کردی. خواهش میکنم. همیشه میتونی رو من حساب کنی. من باهاش صحبت میکنم. دنبال چی میگردی ایمی؟ غیر از پاکتی که دفعه پیش بهم دادی پروفسور چیز دیگه بهت نداده بود؟ چرا؟ یه پاکت بزرگ به آدرس یه وکیل تو ادینبرو. پاکت تند خورده بود و توش چند تا پاکت کوچیکتر بود. پاکت؟ نامه برای تو. روشون عدد داشت. قرار بود هر بار میای اینجا دونه دونه برات بذارمشون توی خونه. الان کجا؟ پروفسور بهم گفت امیدواره اینطور نشه ولی شاید یه روز برات پیغام بفرستم و دستورالعمل رو عوض کنم. آنجلای عزیز لطفا پاکت رو به آدرسی که روش هست ارسال کن. بابت همه چیز ازت ممنونم. اد فیورو.
فردای روزی که از اینجا رفتی این اومد. ببین چقدر قشنگه. بیا مال تو. پروفسور عاشق اینا بود. روشون مطالعه میکرد. مطالعه میکرد. اوتاویو، اون چیزی پیشت نذاشت؟ نه. ولی وقتی رفت اینو تو ساحل جا گذاشت. زیر آفتاب خشکش کردم. خیلی سالم نیست ولی براش نگه داشتم. اوتاویو، پروفسور دیگه هر وقت برگشت بهش میدم. سالهای فوق‌العاده‌ای بودن. بهترین سالهای زندگی. ازت ممنونم عزیزم. ممنونم. سلام بیبی. نه الان نمیتونم. خیلی ببخشید. امیدوارم. سلام بیبی. سلام بیبی. سلام بیبی. حالت چطوره؟ سلام بیبی. حالت چطوره؟ میخوای ویدیو رو قطع کنم؟ نه چیزی نیست. حالت چطوره؟ حالت چطوره؟ راستش روز خوبی نیست. امیدوارم اون هوا بهتر باشه. امیدوارم این ویدیو رو جای مناسبی ببینی. میدونم ملاقات سرزده خوشایند نیست ولی امیدوارم از دیدنم خوشحال باشی. خب نمیدونم الان داری چی کار میکنی. نمیدونم تونستم تو خوشحال کنم یا نه. نمیتونم این حرفا رو بهش بزنم. نمیتونم.
مثل همیشه حق با تو بود. اگه به خاطر تو نبود شاید هرگز به دیدن مادرم نمیرفتم. اون خوشحال بود، منم همینطور. 3 روز اونجا موندم، خیلی با هم حرف زدیم، احساس خوبی داشتیم. ممنونم که اصرار کردی که برم باهاش صحبت کنم. برام خیلی خوب بود. راستش احساس سبکی کردم. شب بخیر عزیزم. خدا حافظ. تصویر رو نشونم بده. بچه ها زود باشین برین سراغشون. Come on, Rick. Come on, wake up, man. I'm alive. Jesus Christ, you scared the shit out of me. عالیه بچه ها. آفرین. کارتون عالی بود. کارت عالی بود. ممنونم. به پلیس زنگ زدی؟ خونه شمارم زدن؟ حداقل 5 تا خونم زدن. باید به پلیس خبر بدی. اونا حداقل 6 تا خونه رو خالی کردن. اون خانم میگه فقط 1 نفر بوده. امکان نداره. اونا کار گروهی کردن. کاملا حرفه‌ای بودن. آره حداقل 10 نفر بوده. آره. On the third floor said there was just one. No way. There must have been at least 10 thieves. پس 11 تا از همون هست. 11 تا اد و 11 تا ایمی. Dispersed in the infinity of multiverses. So there are 11 of us. 11 heads and 11 Amy's. چرا همون اول متوجه نشدم؟ یک، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9 و 10.
بعد موقع مزاحم شدن؟ سلام بدلکار. خیلی وقت با هم حرف نزدیم. خوشحالم که تصمیم گرفتیم آشتی کنیم. من به هر حال همینجا قول میدم که دیگه با نصیحت کردن حوصلتو سر نبرم. البته امیدوارم نصیحت آخرم کمکی بهت کرده باشه. اگرم نه اشکالی نداره. ولی اینو بدون که من به عنوان معلم تو به این سادگی از شغلم استعفا نمیدم، چون تو کارم خیلی خوبم و احساس میکنم تو اون مبحث درست رو خوب یاد نگرفتی. درست میگم؟ باشه حق با توه. الان وقتش نیست، بعدا در موردش حرف میزنیم. خودت بهم بگو کی. من کاملا هم کار نشدم، هنوزم خیلی خوب صدا تو میشنوم. دلم برات تنگ شده. منم دلم برات تنگ شده، ولی الان یه ذره کمتر، چون تصمیم گرفتم تمام پیاماتو جواب بدم و نترس، سعی میکنم خیلی پرچونگی نکنم. در ضمن میدونی من مطمئنم که بالاخره یه جوری پیغامای منو دریافت میکنی. ایمی، غذا آماده است. اومدم. همونطور که شنیدی غذا آماده است. من باید برم. راستی یادم رفت بگم من دیگه بدلکاری نمی کنم. خوشحال شدی؟ بعدم میبینمت. من قول دادم وقتی سومین نهار تو اینجا خوردی اینو بهت بدم. بگیرش. تا به حال در مورد کتابخانه سن جاست بهت گفته بودم؟ اگه جای تو بودم یه سر بهش میزدم. برای آخرین دوشنبه ماه می برات وقت گرفتم. اگه تونستی برو. دوست دارم. اینا کتابایی هستن که پروفسور فیوروم درخواست کرده بودن. خیلی ممنون. فصلایی که پروفسور پیشنهاد کردن و علامت گذاری کردیم. خیلی مراقب باشید. این نسخه ها کمیاب و حساس هستن. مراقبشون هستم. سلام ایمی. لطفا منو ببخش. میدونم که الان وقت شامه و خیلی بد موقع زنگ زدم، ولی خواستم بهت یادآوری کنم که علیرغم این که تو زندگی ما اتفاقای خوب و بد زیادی میافته، ولی ما باید یاد بگیریم باشون کنار بیاییم و به زندگی ادامه بدیم، چون این تنها راهیه که داریم. میفهمی که چی میگم؟ It's only natural if I wasn't there. So, this is why I'm ringing you. To spoil the dinner you're having with whoever you're flirting with. از نصیحتت اولش واقعا ناراحت شدم. وقت نشناسیدم ناامیدم کرد. برای اولین بار پیش بینیت اشتباه بود. احساس حماقت کردم که باهات حرف میزنم در حالی که میدونم صدامو نمیشنوی. تو فوق‌العاده‌ای. I wonder if I really deserve all this. It had been better that during those 3 months you'd focused more on yourself and your family. Oh,
Yeah, I forgot to tell you that I'm getting on with my thesis, but I doubt I'll ever finish it. I'm going to be an eternal failing student. So apart from studying, what are you up to? Having a great time. Well, if that's the effect it's having, you'd be better getting blown up with us. At least you'll have a laugh. Is it so important if I laugh a lot? Well, yeah. If you laugh, it means you're happy. صبح بخیر بدلکار. باید بهت هشدار بدم. قراره یه عالمه کتاب مهم پیدا کنی. هر تحقیقی که میکنی امیدوارم خوش بگذره. طبق محاسبات من الان باید تو کتابخانه سن جاست باشی. راهبا همه کتابا رو آماده کردن و فصلهای مربوطه رو علامت گذاری کردن. البته Somebody makes her happy. Lucky guy. به عبارت دیگر با اطمینان بسیار زیادی می توانیم نتیجه بگیریم که در تاریخ فیزیک نجومی دانش نسبت به کیهان تا حد زیادی از مطالعه ستاره‌های مرده به دست آمده. رویداد عظیمی که پایان یک ستاره را رقم میزند، یعنی انفجار یا فروریزی یک ابرنواختر فرانواختر یا ابرنواختر دوتایی، علم را قادر به درک چیزی می کند که طبق نظریه نامیرایی ستاره ها تا ابد برای ما غیر قابل توضیح would remain even more inexplicable to us than it already is. با در نظر گرفتن سرعت نور و فاصله میلیاردها کهکشان از زمین، ما همچنان ستاره های مرده را میبینیم، هرچند که دیگر وجود ندارند. در واقع دقیقاً همین پایان فاجعه بار آنهاست که ما را قادر به دیدنشان میکند. An epiphany that can last centuries, months, or a handful of seconds. In any case, it is the revelation of a death that occurred billions of years ago. What scientists are doing is dialoguing with that which no longer exists. خب نظر چیه؟ ایمی رایان، پایان نامه او از ستارگان مهمان تا ابرنواخترها، گفتگویی با ستارگان مرده، بسیار مورد توجه هیئت علمی قرار گرفت. در اینجا مدرک دکترای فیزیک نجومی و کیهان شناسی را با عالی ترین نمره به ایشون تقدیم می‌کنم. به ایشون تبریک میگم. Daisy Hatton. بهت افتخار میکنم. بهت افتخار میکنم عزیزم. متشکرم. Hello. This is for you, Amy. Or should I say Dr. Ryan? Hello, madam. Thank you very much. You're welcome. Nice to meet you. Very nice to meet you. Congratulations, my darling. Ed. Thank you for coming. Very well done. Thanks. Oh, well, could hardly fail to be here. Can I introduce Nicholas, my brother? Congratulations, Amy. Thank you. تبریک میگم ایمی. امیدوارم از گلا خوشت اومده باشه عزیزم، ولی یادت نره که هنوز هدیه فارغ التحصیلیت مونده. فردا به خیابون هرمان پلاک 35 طبقه اول برو، باهات تماس میگیرم. خیلی ببخشید، من متوجه نمیشم. پروفسور اتفیوروم ملکی که در بورگو ونتوسو دارن و برای شما به ارث گذاشتن. ولی حالا میشه لطف کنید و برگه پذیرش ارث رو امضا کنید اینجا. بعدش میتونیم سند رو انتقال بدیم. ببخشید، ولی برام خیلی سخته که اینو امضا کنم. این خواسته پروفسور بوده. این ارثیه در وصیت‌نامه آقای فیوروم ذکر شده. خواهش میکنم.
سلام بدلکار. نمیدونی چقدر خوشحالم که اینجایی. نمیدونم چرا، ولی یه حسی به هم میگه الان تو خونه کنار شومینه نیستی. احساس میکنم اون بیرون کنار دریاچه‌ای. ببخشید پشتم بهته. قصد بیادبی ندارم، ولی هرچی میگذره ظاهرم شکسته تر میشه. واسه همین امروز تصمیم گرفتم چهرم رو ازت مخفی کنم. بالاخره حتی یه ابر نو اخترم به چرخش در مدارش ادامه میده. ولی دیر یا زود طی چند قرن یا چند ثانیه هر ابر نو اختری از بین میره، درست همونطوری که متولد شده. دلیلی وجود نداره که من از این قانون مستثنا باشم. متاسفانه فکر نکنم بتونم راه دیگه‌ای برای بودن با تو پیدا کنم. ولی میدونی منصفانه نیست که نسبت به مرگ احساس غم و ترس داشته باشیم. ذهن انسان هرگز نمیتونه ابدیت رو درک کنه. ما حتی نمیتونیم عشق رو به درستی درک کنیم. نمیخوام گریه کنی. پشت هر چیزی منطقی هست. من فکر میکنم در لحظه تولد همه ما موهبت نامیرایی رو داریم. حتما میپرسی پس چرا میمیریم؟ چون در طول حیاتمون ما یک اشتباه مرتکب میشیم. فقط یکی. و این اشتباه موهبت حیات جاودان رو از ما میگیره. مطمئنم که الان میپرسی چه اشتباهی؟ ما جواب این سوال رو نمیدونیم، ولی به خاطر همین اشتباهه که انسانها میرا میشن. به احتمال زیاد با نظریه مخالفی. حتما میگه هرگز کسی اونقدر زنده نمونده که درستی این نظریه رو اثبات کنه. بله درست. ولی اینم درسته که هرگز کسی از این قانون مستثنا نبوده. منطق. من فهمیدم اشتباه من چی بود. همه این فرصت رو پیدا نمی کنن، ولی من کردم. اشتباه من این بود که تو رو زودتر ندیدم و وقت بیشتری با تو سپری نکردم. به نظرم همین دلیل کافیه که موهبت زندگی جاودان ازم گرفته بشه. ولی به لطف تو عزیزم این 3 ماه گذشته برام خیلی زیبا بودن. زیبا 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 زیبا. دارم دنبال یه پایان مناسب میگردم، ولی تنها چیزی که به ذهنم میرسه اینه که بگم عاشقتم.
Now, there's a curious story connected with this work. It's actually the reject. When we made it, the model wasn't well. She moved. Really? We repeated the cast. Absolute perfection. But from that moment on, I couldn't stop wondering why the deformed version was so expressive, while the perfect cast said nothing to me. Who knows what happened to that woman, but I feel what's captured here is her. It's an imprint of her mysterious pain. I'd like to have talked to her about it. I've tried to find her since, but she seems to have vanished. That's very interesting. This is the first time we've seen you work in white. Is this a new direction for you? I don't know what direction my work is going to take. Amy! Jason, what are you doing here? Nothing. I thought I might find you here. I haven't seen you for ages. Changed all your contact numbers. Yeah. You tied up? Do you want to go for a drink? Not tonight, no. But I'll call you, and that way you'll have my new number, and we'll fix something up. Promise? Promise.